اسمكم يادروكنا بیشترشون 90 کشیده تره نه شو فارسی نخیم فقط تو همون ایش ندیو عکس دوستان شاید باور نکنیم ولی نمیدونستم سلام دوستان، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشیم. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشید. خطي رميسو نه خب فقط شفش منش نبویه شفش دارم و حالا ما داخل هر ماه یه روز مخصوص دانش آموزاست و دانش آموزان بودیم و چی وارد مدرسه میشن تا هم شاد باشن هم بتونن داخل مدرسه صبحونه بخورن و خیلی چیزها یاد بگیرن به غیر از کتاب‌های درسی. و این صدا هم چه میشنوین آهنگی که پخش شده تا دانش آموزان با اون نرمش کنن. حالا این همکارم هم علی اصغر گفته واسه مسابقات واسه من هم لباس خریداری کنه، گفتم چشم حتما کارو میکنم. مسابقات ادارات در حال برگزاری و حالا معلم قشر ضعیف جامعه حسین و همونطور جدیدن درآمد یوتیوب برداشت زدمه و قصد دارم 30 معلم حالا اسپانسری تیمشون در آورده بگیم پیدا کنم اسپانسر شو. امیدوارم که قهرمان رو به هزینه چی چردیم من برگرده. یعنی البته بگو خیلی ممنون. تشکر از لطف شما هران. خیلی زحمت کشید. نه انشالله بتونیم قهرمان بشیم و جبران کنیم خدمت بتونیم خوشحالت کنیم. ما قهرمانیم. ولی خب اون چی گو بچه اصله بوتا نار خیگو داره ساکرین دست دارم جان
هر باش دارده اینم میخواد شروع کنم اسمم یاد رو کنم خود جون نیستم بو کنم نمو پیا جیز دزه الو گفت زنمو زایده هم قشنگه دست زایده هم خوبه دیگه نه زد بغلش آستینش خیلی قوی میگه نه در دست دوباره سال مردی سالی بدبختی هم مساوی کنه ماشینه علی اصحابی جهنم علی اون سه؟ نه جهنم سه؟ زردون نه این زردون جو نظر ما زردون نه اینو استیده یه زرخوش بزن بزن اون سرخوش یا همون زردون سرخوش اینو سرخوشه یا همون چه سیاه رنگه بخاطر همین میش میگن سرخوش و اینا شل الوند علمون شل الوند علمون نمیدونم از ششاوزی از سر در نمیاد چالو کارخون داری؟ علی اصحاب کلی دست در نکنه آها چقدر بود؟ 76 79 چرا دست در نکن؟ موفق باش خداحافظ شد آها یه خود تو بیاین در زنگ زهی 8 دست لباس خیسی گلو دست ارزونه انتخاب دست 600 جانی دارم چی چنده؟ عادی چمش جمله خیلی در ما همیشه میرو بسیاری هم میرو یه محمودی خوش بهتر بود
معمولی نیست جنسشون خوبه. گفتم معمولی باشه. محمودی آقای محمودی اینو چندی؟ درسی 370 ارزون ترین تو کنه ها؟ ارزون ما ترین داری؟ 8 دستی خیم ارزون ترین نه؟ یه جفت کفش هم میخوام بردارم باید با اون بسازی با تو راست بزنم ها؟ ما دخت خبر داریم برداریم ده ما از واقعا به غیر از یه چی داریم؟ به غیر از یه خریده متحد محمودی هستن زردش بیا زردش البته هست مشکی عالیه ها. مشکی هم داری؟ زرد داری از زرش بیا مشکیش هم بیا. نه اینا سایز 90 ایکس لارج کلا مش 2 ایکس لارج بیشترشون 90 کشیده تره اونو بهتره هیچ کفش اینی که کیلوتر اون نیست نه یو 2 ایکس لارج ایکس لارج هم داره دورشو خوب مشکیش هم بیا تا مشکیش هم چند؟ 3800 مشکیشه مشکی بعد اینی چه قیمته؟ حسن 400 بنابراین یه رو زرد نخوبه خیلی کفش این نام داری اینه خیلی این مدرسه چقدر؟ کت بتامونه پیرنه برداری؟ راستی که بتامون پیرنه برداریم دیرو 22 بیو زرد برداشتیم؟ نه مشکی هم هست خب میبینی؟ گفت زرد مشکی است آه زرد بگو به نمونه ده نوری یه نمونه ده دوریم بود 475 بگم یک اینو طرب قشنگ اینو قیمت چون 2500 یو گتوه اندونزیه کفش درجه یکه میگین ترزی دامه دارادی بانی ساپ هم میزنی؟ نه؟ اسم شوگار بابا بزنه سرش شوگار کورو بعد البته امروز هم میتونی بریمش مثل بعدی برگردیم حالا این ترین تاپش کنیم ساپ بابا بو شوگاره بخنجلو بنویسیم پشت بنویس پشت بنویس جلو بنویس بغلل بنویس همه جا بنویس پشت رو ایخی یه انتخاب چه این؟ دناری همین قشنگتر کابلو بخواب از رنگی نیست انصافا این قشنگی بلش نه یه لحظه سب کن بس نه سب کن خداوی او قشنگ تره کاری نارو رنگی نیست قشنگ رنگی سگم عجب فرق نکنه اون پیرامون قرمز آقا قشنگ بسونین آقا همین رو بسونین چند دست؟ 7 دست یا 8 دست؟ 8 تا این سایز بندی داری مثلا چند تا بزرگ لارج و ایکس لارج خیلی یا ایکس لارج و 2 ایکس لارج سایز مثل مرداد سایز شما سایز چیه؟ سایز همش هممون ایکس لارج ناره لارج نه لارجش پسرونه حساب 34 15 سال خوب اینو هم خوبه آقا بیا بیا فقط یا ایکس لارج آقا همینو خوبه نه قشنگ‌تره رنگی ایکس لارج علی ایکس لارج یه دونش 2 ایکس لارج 2 ایکس لارج 30 مرداد آقا 2 ایکس لارج خوبه حالا یه سایز شما نهایتش زنه زیر شورت میگم آبیش شماره خوبی هم داخل نه آبی ما خواهم طرفدار پرسپولیس هم ولی خدایی به بس رنگی نیست جانه سفید و آبی بیشتری خب یه آقا یه انتخاب کنیم شماره خوبی هم داخل یو نوه یه دیکس لارج هم از اون مرداد 8 من همین 1 2 3 4 5 6 7 8 6 خب چند 12 یه دست 2 3 اینه منو اورو 8 داری
یا 7 کن یا 8 4 5 6 یه نمونه 7 یه نمونه داخل با 7 نه صاحب که تا شماره شماره 10 داری 8 هم دار میخوای دو تاش یکی هم آماده چند میپوشی؟ میخوای یو یکی نه یه شیشه یه نه شیشه. نه یه شیشه نوعی یه نوعی خب. یه شیشه آماده شماره هشت چند خیلی انجام. پوشی؟ ما 7 خود نه 8 بیا 8 بیا سیمون کنیم 8 کنیم نه 6 چرین باقریه ای 6 چرین باقریه ای وای وای 4 بیاز اکبر 6 نه 6 6 تا اینه 6 ده مرداد دوی مردان 7 توشه دو بدم مرداد دو فون ها دو ای دو دمی خوش دجشتی موسو بوله دوری ما زانه به چه دومیم تیتا ما هم گفتیم بیم تی تو چه شب شانس نوشتی خواستم چه بیا مثلا چی دو چه دوستی بریم نه دوستی ده بریم چه بریم؟ تقدیر تشکر از آقای سیپور نه خوبه بابت هزینه‌ای که متقبل رو بی انشالله بتریم کپ شدنی ترام بسونم خدا آقا دست حالا خیلی اسم کانال یعنی شوگا رو بنویسیم یازده شو مشکلی نیست صبح بازی داره انگلیسی بنویسش نه بزنیش میذاریم اسم بزرگی؟ اسم بزرگ شو یوی درست یا به خط دیره ناری؟ نه شو بود فارسی نمی‌خونی فقط تو بعد خیلی چقدر بزرگ بود همین جلون کامل به خود استاندارد قابل دیدن بود خود بهتر شما اسم بازیکن چطوری زنن؟ خب مثلا ایرو تا ایرو مثلا بزن شوگا کامل مشخص بود همین وسطش این قسم ها پشتش هم میخوام نه پشتش هم بخین نه هزینه شد چقدر بود؟ چند دست؟ 9 دست سلام 10 دست حال تانه زدن و تخفیف خواستن این استیج کود شونش هم هر دست لباسی ازاد شنید چند دست لباسی؟ 10 دست ساز 10 تا 10 تا یه چی دشه یه ساده یاره 400 همون چه می‌ریزن شما نه به کارتر چه می‌میتونم نه تا برا پورس کو من بچه‌اش چه فقط یه دست لباسش 14 بده 084 بده 18 35 این نخ اسم ما بنویس یه چی دم بنویس یه چی شماره دم بنویس برکات دم بنویس نه همین یا این خوبی برش آها یعنی میتونه 394 421 نماز کردیم 994 421 بده 97 01 الان چند دست لباس بدی؟ یه نوتای یه دزه همه و مال یارش سید پس این همه شو نه پس این ساعت 11 شو ببوش 11 شو من بازی پرسپولیس جو پیرم نه ها اسم هم نیست
اسمشم نیسان پرس الان با بیاریش تا ساعت 3 تا ساعت قبل ساعت 4 بیارش برام سرداشت بگذارن دامن چی باشه بیارش اگه ایره نکنم ایران برد و داخل بگو بیا توی در باشه بیا بریم تا زنگ اسمش رو گل فعلا چاپ کرده که روی من این برعکس نیبوزی چی بزنی پیراهن چاپ کنم برعکسی بود Yes. یک بخواه اجازه سس قرمز اضافه نه نوشابه نمیزنم. نوشابه یه نوشابه نوشابه چی بود؟ کنه که پای بس شک موزنده زرده ده بس مونه میگه چی خرم؟ وای بس مونه برمیام بخواه پیشکنه سه نویسه نوشابه نجرفت بشمه تا بردارم تو نخه جرفتم بشمه بیشتر کنه خواهی بزن حساب من بخواه فیلمش بزنم زرم ایشامه تو زری با در خدمتی 76 فقط 79 مادی ما نیته جونم دست دارم 320 با با چی 300 و 500 هیچ کسی نشناسته؟ دست دمه ماشین هم میده نه چند سه برد بالا باش پلاستیک پنچره اومدیم بادش کنیم. بیا آقایینم بیا حسین آبادینم بریم یوتیوب. ای داردی همون ایش ندیو عکس داری شبان بوزه گیری خوش باقا نه خیلی یاد ها؟ مثلا همیشه عکس بینه همه نبون خود گوی خیلی شد دونی خواه خویه ها؟ ها خویه Ons coisas, mas se não tem, dá de مال سینا باش ها؟ والله como va no pequeno mal خالیه میکنه خالی خیلی چند چه خبر دستی؟ ها بینگو یا نمونه چقدر شلوغه رفت اینا خیلی ضعیفه نه باید در مقابل کن بازی کنه علی باشه که کسی نمی‌خواد باشه که کسی نمی‌خواد
انفجاری زنی نه داره ما دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه. متاسفانه حالم اصلا خوب نیست و فکر کنم سرما خوردم یا به این بیماری که تازه وارد این منطقه شده مبتلا شدم. سردرد و تبلرز و جلو درد دارم. حالا قلبم هم که از بستگی یعنی مادرزادی مشکل داشت و دریچه آورتش دو لختی هستش، بازم درد میکنه. الان نمیخوام برم بیمارستان، حالا مستحچین چیزی تزریق کنم شاید بهتر. دوستان شاید باور نکنید ولی نمیدونستم بارون باریده. سلام دوستان، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشین. خب خوشبختانه الان حالم نسبت به قبلا خیلی بهتره، ولی خب هنوز اون سرفه و بدن درد و بدن لرز رو دارم. خب سوالاتی از من پرسیدین، شاید این سوالات برای مردم ایران واقعا جذاب نباشن و جالب نباشن، ولی خب این حق رو بهتون میدن که واسه شما این سوالاتی پیش بیاد. همونطور که در ویدیوهای قبلی گفتم، در جامعه اسلامی مخصوصا در کشور ایران مردان حق دارن که 4 همسر انتخاب کنن و سوال شما اینه که چرا زنان نمیتونن مثل مردان چند شوهر داشته باشن. خب الان دلایلش رو واسه شما دوستان عزیز میگم. این موضوع از جنبه‌های مختلفی مانند دینی، تاریخی، حقوقی، اجتماعی و حتی زیستشناسی قابل بررسی است. در ادامه به بررسی مفصل به هر یک از جنبه‌ها میپردازیم. دلایل دینی و شرعی: در اسلام قوانین مربوط به ازدواج و خانواده بر اساس اصولی از قرآن، حدیث و فقه اسلامی تعیین شده‌اند. در آیات و روایات اسلامی چند همسری برای مردان با شرایط خاص مجاز شمرده شده، اما چند شوهری برای زنان کاملا ممنوع است. یعنی به هیچ عنوان یک خانم، یک زن حق ندارد که حتی
2 تا شوهر داشته باشید و تا به امروز همچین اتفاقی در دین اسلام رخ نداده. دلایل شرعی ممنوعیت چند شوهری در اسلام: آیات قرآن: در قرآن کریم تنها چند همسری مردان ذکر شده و هیچ اشاره‌ای به چند همسری یا چند شوهری برای زنان ذکر نشده است. مثلا آیه 3 سوره نساء که میگوید پس از زنان هرچه پسند شماست 2 یا 3 یا 4 به همسری بگیرید. یعنی مردان میتونن 2 3 یا 4 همسر انتخاب کنند و نهایت انتخاب همسر برای مردان 4 تا می باشه. اما در هیچ آیه از قرآن اجازه برای ازدواج همزمان یک زن یا با چند مرد داده نشده است. حدیث و روایات متعددی از پیامبر اسلام و امامان شیعه وجود دارد که شوهری را ممنوع کرده است. در روایات یکی از دلایل ممنوعیت را به این خاطر عنوان کردن که در چند شوهری نمیتوان به صورت دقیق پدر اون فرزند رو تعیین و مشخص شد. دیدگاه فقها: تمامی مذاهب اسلامی چه شیعه و چه سنی اتفاق نظر دارند که چند شوهری جایز نیست. فقهای اسلامی معتقدند که ازدواج زن با چند مرد باعث ابهام در تعیین پدر فرزندان شده و این امر مشکلات حقوقی و اجتماعی به همراه دارد. دلایل تاریخی: در بسیار از جوامع باستانی چند همسری مردان رایج بوده، اما چند شوهری زنان بسیار نادر و محدود به برخی قبایل خاص بوده است. دلایل تاریخی این تفاوت به مسائل مالکیت، وراثت، نسب فرزندان و مسئولیت‌های خانوادگی برمی‌گردد. چند شوهری در جوامع تاریخی: در برخی قبایل تبع چند شوهری وجود داشته است، اما معمولاً این شوهرها برادران یکدیگر بودند. دلیل آن هم جلوگیری از تقسیم زمین‌های کشاورزی میان فرزندان متعدد بود. در برخی مناطق هندوستان و نپال نیز نمونه‌هایی از چند شوهری وجود داشته، اما این موارد استثناء بوده و هرگز به عنوان یک سیستم اجتماعی گسترده پذیرفته نشده است. واقعا من خودم این چیزها رو نمیدونستم و این چند روز که داشتم تحقیق می‌کردم این چیزها رو فهمیدم و یادداشت کردم. در مقابل در جوامع اسلامی و ایرانی چند شوهری هرگز مورد پذیرش نبوده و برعکس تعداد زوجات یعنی چند همسری برای مردان تحت شرایط خاصی رایج بوده است. دلایل حقوقی و قانونی: مشکل تعیین نسب فرزندان. یکی از مهمترین دلایل حقوقی ممنوعیت چند شوهری در ایران و سایر کشورهای اسلامی مسئله تعیین نسب فرزندان است. در ازدواج یک زن با چند مرد مشخص نیست که پدر هر فرزند کدام یک از این شوهرها است. در گذشته آزمایش‌های ژنتیکی برای تعیین اینکه کدوم شخص کدوم شوهر پدر فرزندان هست وجود نداشت. بنابراین سیستم اجتماعی و حقوقی بر پایه این اصل بنا شد که هر کودک باید پدر مشخصی داشته باشد. حتی امروزه با وجود تست DNA مشکلات حقوقی همچنان باقی میمانند. در حقوقات اسلامی نسب پدر اهمیت زیادی دارد، زیرا بر ارث، حضانت و نفقه فرزند تأثیر مستقیم دارد. قانون مدنی ایران اگر طبق ماده 1049 قانون مدنی ایران مردان می توانند تحت شرایط خاصی چند همسر داشته باشند،
اما برای زنان چنین حقی تعریف نشده. اگر زنی با بیش از یک مرد ازدواج کند، این ازدواج باطل و غیرقانونی محسوب می شود و حتی ممکن است مشمول مجازات‌های کیفری شود. خب دلیل بعدی دلایل اجتماعی و فرهنگی هستش. در جوامع سنتی مردان به عنوان نان‌آور و سرپرست خانواده در نظر گرفته می‌شوند، در حالی که زنان وظیفه اصلیشان تربیت فرزندان و مدیریت خانه بود. در این چارچوب زن شوهری با این نقش‌ها همخوانی ندارد، زیرا در این صورت مشخص نیست که مسئولیت مالی و سرپرستی فرزند بر عهده کدام شوهر خواهد بود. در مقابل زن همسری مردان در برخی فرهنگ‌ها به عنوان یک تعهد اقتصادی تلقی شده است، زیرا با مرد موظف است مخارج تمام همسران خود را تأمین کند. نگاه عرفی و اخلاقی جامعه. در بسیاری از جوامع زن شوهری از نظر فرهنگی و اخلاقی غیر قابل پذیرش از زیرا در تضاد با باورهای عمومی درباره روابط زناشویی و خانواده قرار دارد. همون غرور و شخصیت آدمی رو داره میگه، چون در فرهنگ ایرانی این که یک نفر به زنش تعرض کنه یا دست بزنه واقعا جلوه بسیار بدی داره و نمیتونه تحمل کنه. حتی کسانی که خیانت کردن توسط شوهرانشون حالا کشته شدن یا مجازات شدن، یا اینکه این کار باعث شد زندگی اونها از هم بپاشه و طلاق بگیرن. دلایل زیستشناسی و تکاملی. تفاوت‌های زیستی میان زن و مرد. در بررسی‌های علمی تکامل انسان برخی نظریات مطرح می‌کنند که ساختار زیستی زنان و مردان با الگوهای متفاوتی از زادآوری و بقای نسل سازگار شده است. مردان از نظر بیولوژیکی قادرند که در یک دوره کوتاه فرزندان متعددی از زنان مختلف داشته باشند. زنان در هر بارداری 9 ماه زمان نیاز دارد و به همین دلیل برخلاف مردان نمیتوانند همزمان از چند شریک جنسی فرزند داشته باشند. انتخاب طبیعی و نقش مردان در سرپرستی فرزندان. دلیل بعدی که در جوامع اولیه مردانش فرزندان خود را حمایت مالی و عاطفی می‌کردند نقش بقای بیشتری داشتند. اما اگر زنان چند شوهر داشته باشند، مردان انگیزه کمتری برای حمایت از فرزندان دارند که نمی‌دانند واقعا متعلق به آنها هستند یا نه. خب یه جمع‌بندی هم کنیم. از نظر شرعی در اسلام چنین چیزی جایز نیست و خلاف آیات و روایات است. از نظر تاریخی زن شوهری در اکثر جوامع بشری حتی پیش از اسلام نادر و غیر قابل پذیرش بوده. از نظر حقوقی در قوانین ایران و بسیار از کشورها چنین چیزی ممنوع و جرم محسوب می شود. از نظر اجتماعی ساختارهای فرهنگی و اخلاقی جامعه با چنین پدیده‌ای سازگار ندارد. از نظر زیستشناسی با الگوهای طبیعی تولید مثل و بقای نسل انسان سازگاری ندارد. بنابراین ممنوعیت چند شوهری ترکیبی از دلایل دینی، اجتماعی، حقوقی و زیستشناختی دارد که در طول قرنها شکل گرفته و همچنان پابرجاست. خب امیدوارم که تونسته باشم جواب این سوال شما رو بدم. حالا برسیم به سوالات شما. خب سوالات شما رو بخونم. دوست عزیزی نوشته چند درصد از جمعیت ایران اشاعره هستند
خب حدود 1.5 تا 2% از جمعیت ایران اشایر هستند، اما تأثیر فرهنگی اونها بسیار گسترده تر از این رقم هست. خب اشایر ایران چه گروه‌هایی دارند؟ مهمترین گروه‌های اشایر ایران شامل ایل بختیاری، ایل قشقایی، ترکمن، بلوچ، کرد و عرب هستند و بختیاری رو میتونیم قوم لور در نظر بگیریم که هر کدوم زبان، لباس و عادات و رسوم خودشونو دارن. چرا اشایر کوچ میکنن؟ خب کوچ اشایر به دلیل تامین علوفه برای دامهایشان انجام میشه. آنها در تابستان به مناطق سردسیر که بهش میگیم ییلا و در زمستان به مناطق جمع‌تر که بهش میگیم قشلاق میروند. کوچ اشایر چقدر طول میکشد؟ خب بسته به فاصله بین ییلاق و قشلاق کوچ ممکن است چند روز تا چند هفته طول بکشه. برخی مسیرهای کوچ بیش از 500 کیلومتر هستش. آیا اشایر هنوز هم مثل گذشته کوچ میکنند؟ برخی از اشایر هنوز کوچ را هستند، اما بسیار از اونها نیمه ساکن هستند و فقط بخشی از سال رو کوچ میکنند و اینکه تعدادی از اونها هم کاملا در شهر ساکن شدند. آیا اشایر تحصیل میکنند؟ خب بله، امروز مدارس اشایری در بسیار از مناطق کشور برپا شده و حتی معلمان سیار برای تدریس به دانش آموزان اشایری همراه اونا کوچ میکنن که همینجا هم جا داره که از چنین معلمانی تقدیر و تشکر کنیم. غذای اصلی اشایر چیست؟ خب غذای اشایر بیشتر شامل لبنیات هستش، مثل ماست، کره، دوغ، کشک یا گوشت، به ویژه گوشت گوسفند و بز و نان محلی است. غذاهایی مثل قرمه و آش اشایری بسیار معروفه. خانه های اشایری چگونه هست؟ خب اشایر معمولا در سیاه چادر، یعنی چادرهایی که از موی بز ساخته شده زندگی میکنند. این چادرها سبک، مقاوم و مناسب با شرایط آب و هوایی مختلف هستش. لباس سنتی اشایر چه ویژگی‌هایی دارد؟ لباس اشایری بسته به قومیت متفاوت است، اما معمولا رنگارنگ و دستسوز هستند. زنان دامن‌های بلند و پرسین و مردان شلوارهای گشاد و کلاه‌های مخصوص می‌پوشند. اشایر چگونه امرار معاش می‌کنند؟ مهمترین منبع درآمد اشایر دامداری است. آنها محصولات لبنی، گوشت، پشم، صنایع دستی مانند قالی و گلیم را می‌فروشند. برخی نیز به کشاورزی یا تجارت مشغول هستند. آیا اشایر از تکنولوژی استفاده می‌کنند؟ بله. امروز بسیار از اشایر از تلفن همراه، موتور، پنل‌های خورشیدی و حتی اینترنت برای کارهای روزمره و ارتباط با بازارها استفاده می‌کنند. چگونه اشایر مسیر کوچ را پیدا می‌کنند؟ خب اشایر مسیرهای کوچ سنتی دارند که نسل به نسل منتقل شده. بزرگان ایل مسیر را میشناسند و با استفاده از نشانه‌های طبیعی مثل کوه‌ها، رودخانه‌ها و ستارگان راه را پیدا می‌کنند. آیا اشایر ایران با اشایر سایر کشورها تفاوت دارند؟ خب بله. اشایر ایران فرهنگ، زبان و شیوه زندگی خاص خودشون رو دارن، اما از نظر سبک زندگی کوچ‌نشینی به اشایر مغولستان، صحرای آفریقا و بادی‌نشینان عرب شباهت‌هایی دارد. آیا اشایر برای کوچ با مشکلاتی روبرو هستند؟ خب بله. مشکلاتی مانند خشکسالی، کمبود مراتع، سختگیری‌های دولتی برای عبور از مناطق خاص و تغییرات اقلیمی
کوس را برای اشایه سخت‌تر کرده. آیا زندگی اشایری در حال از بین رفتن است؟ با اینکه بسیار از اشایر به شهرنشینی روی آوردن، اما همچنان گروه‌هایی از مردم اشایر هستند که کوس می‌کنند و سعی دارند فرهنگ خود را حفظ کنند. دولت و برخی نهادها برای حفظ این سبک زندگی برنامه‌هایی دارند. خب دوستان، از اونجایی که من واقعا حالم خوش نیست و پاهام واقعا درد میکنه، فکر کنم تا همینجا سالات کافی باشید. امیدوارم هر کجای جهان هستین یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.